مقدس ملی بهائیان امریکا و محفل روحانی بهائیان لس آنجلس تشریف فرمایی سروران و دوستان عزیز را به جلسه ملاقات با حضرت ایادی امرالله امة البها روحیه خانم خیر مقدم عرض می کنم. با قلوبی سرشار از عشق و اشتیاق از راه‌های دور و نزدیک به دیدار نفس مقدسی آمدید که تنها یادگار ارجمند شجره مبارکه هستند. دوستان عزیز، حضرت ایادی امرالله امة البها روحیه خانم. دوستان عزیز من خیلی خیلی خوشحال هستم که توانستم بیام به کالیفرنیا و که اینقدر دوست از ایران ببینم امشب. شما حیف از خیلی خوب نمیبینم با این چراغ تو چشمم، لکن از وقت که من شنیدم که علل خصوص به کالیفرنیا اینقدر بهایی از ایران مهاجرت کردن، دلم خواست شما رو ببینم. و وقتی که فهمیدم که من میرم یک مجلس به محفل ملی کانادا در ونکوور میرم، یعنی هفته آینده، من تلفن کردم به محفل ملی امریکا و گفتم که من میدونم که من نمیتونم حرکت کنم از این طرف دنیا بدون دیدن احباب. البته سفر تبلیغی و به همه شهر این طرف اون طرف نمیتوانم برم، وقت ندارم و ممکن نیست. لکن اگر شما میل دارید من حاضرم برم به لس آنجلس و علل خصوص یک مجلس برای دوستان از ایران بگیریم با هم و یکی برای انگلیسی حرف میزنن به اهل اینجا. و خیلی خیلی خوشحال هستم که امشب اینجا هستم و با شما هستم. من شما میدونید خیلی خوب فارسی نمیتونم حرف بزنم، البته صحبت کردن و این چیزها میشه، لکن وقتی که من یک فکری دارم که میخوام با دقت روشن کنم فارسی، من میترسم ممکن درست نباشه. و چون که گاهی چیزی خیلی مهم امید دارم چیزی مهم باشه میتونم با شما شرکت کنم، گفتم که دکتر بنانی میاد امشب ترجمه برای من میکنه. یک چیز دیگه هم هست، چون که هرچی هست زبان من نیست، زود خسته میشم وقتی که باید یعنی مجلس بگیرم در زبان فارسی و فقط فارسی حرف بزنم از اول تا آخر. وقتی که مجلس تمام میشه من مثل یک جل هستم که کسی فشار داد، یک چکه نمیمونه تو. و چون که خیلی مجلس دارم جلوی من، گفتم که بهتر است دکتر بنانی ترجمه برای من بکنه. Well, where's the translation? I made a long speech, but nothing more happened. As I said, it's very, very difficult for me to express subtle thoughts in Persian. خیلی کوتاه در آمدید. I have been thinking a great deal, perhaps because I am growing older, about our next step in life when we leave this world. هرچه بر سن اضافه میشه بیشتر فکر قدم‌های بعدی هستم که مرحله بعدی بعد از این زندگانی ما به کجا می‌رویم. I think that the Baha'is, and I have been saying this in all kinds of meetings lately, the last few years, in all kinds of places, I think that although we Baha'is believe in immortality very firmly, we don't pay enough attention to the subject. هرچند همه ما احباب معتقد به بقای روح هستیم، ولی کمتر درباره این موضوع فکر می‌کنیم. Can you hear us? Is it being received everywhere? All right, that's the main point, is to be heard if you're talking. I remember when I was a child,
my mother, I suppose, impressing upon me those words of Abdul-Baha, that all that any man receives at the end of his life, if he is a king or if he is a beggar, is 6 feet of earth. به خاطر دارم وقتی که طفل بودم مادرم از قول حضرت عبدالبها نقل می‌فرمودند که در موقع رفتن از این دنیا چه شاه باشیم چه گدا قسمت ما فقط 2 ذر زمین است. I have had something in my heart to say to the Persian Baha'is who have come to America, particularly America but also Canada, ever since you left Iran. And I'm going to say it tonight, and I hope you will accept it in the spirit in which it is given. مطلبی که از وقتی که از عرض اقدس حرکت کردم همیشه در دل داشتم که با احبای عزیز ایرانی به میان بگذارم و امشب میخوام بگویم و امیدوارم که در با همون روحی که من میگم شما قبول بفرمایید. Ever since I heard the Persians had come to this continent. از وقتی که شنیدم که تعداد احبای ایرانی به این تعداد به این قاره تشریف آوردن. You know, Baha'u'llah says, seize your opportunity, for it comes but once. حضرت بهاءالله می‌فرمایند که فرصت رو محکم بگیرید چون فقط یک بار به دست میاد. You Persian Baha'is have had a tremendous upheaval in your personal lives because you have had to leave your country and in many cases most of your possessions and your worldly goods and money behind you. شما احبای ایرانی با یک دگرگونگی و انقلابی در زندگی روبرو شدید و اغلب شما مجبور شدید که زندگانی و اموال دنیایی خودتون رو در ایران ترک بکنید. Every change that we have in life of any kind, birth, marriage, the coming of the first children, death, a change in where we live, in occupation, every change in life brings with it great opportunities. هر تغییری در زندگی از تولد تا ازدواج تا تمام تغییرات عمده‌ای که در زندگی پیش میاد با خودش امکانات تازه‌ای به وجود می‌آورد. Now, you Persian Baha'is have had tremendous upheaval in your life. As I said, for some of you it hasn't been so bad because you made plans and protected yourself to some extent. From others it has been very, very difficult. این انقلابات برای شما احبای ایرانی بسیار اشکالاتی به وجود آورده. بعضی ها کمتر دچار اشکال شدند چون قبلا پیش بینی کردند ولی خیلی ها حقیقتاً با مشکلاتی روبرو هستید. In whatever category you fall, however you view yourself and your personal circumstances, nevertheless, you have reached a very great turning point in your lives. در هر صورت طرحی ریخته بودید یا نه همگی با یک تغییر کلی در زندگی خود روبرو هستید. And I think that opportunities for us Baha'is, I don't care who they are, Persians, non-Persians, savages in the jungle, multimillionaires, the opportunities today are very great and perhaps the time we can seize them very short. ولی هر که باشیم ایرانی، غیر ایرانی، شهری، بیابانی، امکاناتی که برای ما امروز وجود دارد بسیار ذی قیمت است و باید غنیمت شد. I often see in my mind's eye a picture of somebody who passes away. گاهی در ذهنم تصور یک کسی رو که در حال رحلت از این دنیا هست میکنم. And we die, we are Baha'is, we have hope that we will be received by whoever Baha'u'llah delegates to receive us. ما بهائیان البته به این امید از این دنیا می رویم که در اون دنیا به ما خوش آمد گفته بشه. هر کسی که جمال مبارک مأمور فرمودند که مقدم ما رو به اون دنیا خوش آمد بگه با ما روبرو بشه. And what kind of questions are we going to be asked there?
You know, I'm partly joking, but I'm also partly serious. و آیا چه سوالهایی از ما خواهد شد؟ این مطلب رو نیمه جدی نیمه شوخی می‌فرمان. For instance, supposing somebody asks us, what have we brought with us? What are we going to answer? There's no use answering, I have brought my PhDs, here's my certificate. I have so and so much money in the bank, this is the account of my deposits. از ما میپرسن با خود چه آوردین؟ اون موقع هیچ فایده نداره که ما بگیم بنده دکترای خودم رو آوردم، اینها این تصدیق از دانشگاه یا این سند تمول من در بانک اینقدر گذاشتم. Because I think the answer is going to be, we have no banks here and no universities here, so what have you brought with you? در این صورت جواب این خواهد بود که در این دنیا نه بانک هست نه دانشگاه، چی آوردید که به درد اینجا بخوره. As I understand the teachings of Baha'u'llah, all we have taken with us is what we have built into ourselves, and we build into ourselves what we give to the faith in service. آنچه که از بیانات جمال مبارک من درک میکنم این است که اون چیزی که ما با خود میتونیم ببریم اون چیزهایی است که در نفس خودمون ساخته ایم و اون چیزی که در نفس خودمون میسازیم اون خدمتی است که به عمد کردیم. This is the gold that we take to the next world. These are the degrees that we take to the next world. اینها توشه اون راه آخرت. I don't know where this story can be found. I'm not very much of a scholar. من نمیدونم این داستان رو کجا شنیدم چون که اهل تحقیق نیستم. But I heard that when Abdul-Baha was here, it may have been in Pasadena for all I know, he was staying in a home and he had to go out to give a university lecture. I think it may have been here in Pasadena. Maybe you know, Amy. وقتی که حضرت عبدالبها در امریکا تشریف داشتن، نمیدونم در کدوم شهر، شاید در همین شهر پاسادینا، قرار بود که به یک دانشگاهی برای خطابه تشریف ببرن. And he said to the servants in this house, he said, I have to go out and I'm expecting very, very important guests. And when they come, be sure and bring them in and tell them to sit down and wait and I will be back as soon as I can get back. فرمودن چند دقیقه میخوام از خانه بیرون بروم ولی منتظر یک مهمانان خیلی عالی قدری هستم. اگر آمدند اینها رو دعوت کنید تو و بگویید صبر کنن تا برگردن. So after a while, the doorbell rang at this address where the master was staying, and a poor man with a wife and a bunch of children, obviously very poor, ordinary people, were at the door, and they said, excuse me, is this where that Oriental gentleman is staying? He told us to come here. از یک مدتی یک شخص بسیار فقیری با زن و فرزندان خودش در زد و پرسید که آیا اینجاست منزل اون شخص محترم شرقی، چون ایشون به بنده فرمودند که بیام به منزلشون. And when Abdul-Baha came back, he showered such love on this man. He received this little family with such joy and treated them with such honor. و وقتی که هیکل مبارک مراجعه فرمودند چنان این خانواده را غرق عنایات و محبت خودشون فرمودند که دیدنی بود. I remember a story that I am witness to, very similar to this, in my own life with the beloved guardian. من خودم با حضرت ولی امرالله شاهد یک همچه داستان مشابهی بودم. There, he was a knight of Baha'u'llah for one of the islands surrounding England. And he was what we call a little pinch-breasted cockney. این میگه نمیشه ترجمه کرد خانم. من میتونم ترجمهش بکنم. این مثل شما میدونید کبوتر استخوانش اینجا در میاد، اینجا بالا. اوشانه نداره. پس این مرد یک مرد کوچلو و خوشگلم ابدا نبود و سینش اینجور بود و خیلی فقیرم بود و ما منتظرش بودیم در حیفه. میدونستیم که فلان شخص میرسه که وقتش رسید که این بیاد برای زیارت. بعد یک شب زنگ مسافرخانه
در حیفه مسافرخانه فرنگی آمد و مستر ایوس آیادی امرولا رفت در باز کرد. خودش بعد تعریف کرد به ما، گفت من دیدم یک مرد کوچولو مثل گنجشک خشک ایستاده اونجا با یکی از این جرزه نمیدونم که میاد تا گردن مثل پاپای د سیلر همچی چیز تا اینجا او زشت او گمان کردم که این گداست. میخواستم بگم که یعنی چی میخواد. بعد دید که این مرد گفت من فلان و فلان هستم. فهمید که این همون نیت بهاءالله که حضرت چوافندی منتظر بودن. بعد ما همیشه در حیفه حضرت چوافندی شما لابد شنیدید میز مسافرخانه اینجور بود و عوض این که بالا بنشن حضرت چوافندی همیشه این طرف نشستن و من و منشیشون و اینها که در حیفه ساکن بودن پهلوی ایشان و زائرین جلو یکی بالا میگذاشتن و اینها جلوشون زائرین گذاشتن که بتوانن به آسونی به اینها صحبت کنن. بعد یک چند تا خانم داشتیم، مثلا 2-3 خانم 50 سال داشتن، بچه ها نبودن و اینها جایش داشتن، چند روز اونجا بودن، یکی اینجا نشسته یکی اونجا یکی اینجا نشسته و این مرد رسید. حضرت چوافندی تشریف آوردن، من جای اون گذاشتم که یعنی تازه رسید و مردم هست، پهلوی این 3 خانم این طرف میز جلوی مبارک اینجا. بعد این مرد که آمد حضرت چوافندی بغلش کردن و خوش آمدید فرمودن و بعد فرمودن جای شما اینجاست و نشان داد سر میز. بعد این همه زود رفتن طرف و نشستن و این مرد کوچولو نشست بالا پهلوی ولی امرالله. بعد حضرت چوافندی خیلی با این صحبت کردن. این مرد پداس خیلی خوب بود، خیلی روحانی بود، لکن نه درس خون نه خیلی تربیت شد در دنیا این چیزها. بعد همیشه از بس که دوست داشتن حضرت چوافندی اینجا درس میگذاشتن و نگاه کردن به ولی امرالله اینجا. او یعنی دماغ این مرد انقدر دور از صورت ولی امرالله. بعد یادم هست یک دفعه فرمودن گاردین دستش اینجا بود جلوی دماغ ولی امرالله. گاردین تو اینطور نفرمودی؟ تو اینطور نگفتی؟ حضرت چوافندی هم دست گذاشتن و میز و خندیدن و خوشحال شدن و با این صحبت کردن و اینقدر عنایت کردن، اینقدر این مرد دوست داشتن. ما گاهی آش برای شب داشتیم. بعد من که پهلوی ولی امرالله نشستم و این بالا نشسته بود، آش آورد و این قاشق مثل که با این دست میخورد، خوب یادم هست، قاشق آش تو بشقاب گذاشتن و می آورد هی نگاه کرد ولی امرالله این قاشق آش به گوشش رسید. من اینجور بودم گفتم تو خدا الان میریزه این آش داغ تو گوشش. یک کمی به نظرش آمد که اینجا یعنی دهنم این طرف است و دیگه خورد، از خطر گذشت. و هر شب که ولی امرالله تشریف بردن به منزل به من میفرمانند چقدر مرد خوبی سی، چقدر من این خوشم میاد از این مرد، چقدر مرد خوب است. حالا البته ولی امرالله همه بهایی دوست داشتن، مهربان به هر کسی بود، لکن اون خصوص خیلی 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 این مرد دوست داشتن. مقصد من این است که فقط این که هستیم و این که کردیم برای میتونیم ببریم به اون عالم و تقدیم بکنیم و هیچی دیگه نداریم ببریم. همه چیز میریزه، همه چیز میمونه اینجا خالی لخت. من همیشه به افریقایی گفتن ما لخت میاییم تو دنیا، تنها و لخت میاییم تو دنیا و تنها و لخت میریم از دنیا. پس خیلی مهمتر از اون وقت میریم از دنیا از وقت میاییم تو دنیا، چون که امتحان و تجربه و یاد گرفتن و حالا دیگه I get excited I can't talk Persian. Come back. I really can't. I get excited I can't talk Persian. You know, when the beloved guardian passed away in the middle of his world crusade, if the Persians had not loved him so much, if they hadn't been Persians, they would not have arisen and gone out of Persia
in the hundreds and helped as a major factor in winning his crusade. وقتی که حضرت ولی عزیز امرالله در سالهای میانه جهاد کبیر اکبر صعود فرمودند، اگر به خاطر قیام صدها نفر احبای عزیز ایران نبود، اون همه فتوحات میسر نمیشد. Now I think the same thing has happened again. You all knew that something terrible was going to happen to Persia because you're Baha'is. You knew it from the predictions of the Bab, Baha'u'llah, Abdul Baha, Shoghi Effendi. So don't be so surprised that it happened at last. حال ما با یک سانحه‌ای روبرو هستیم و البته شما احبای عزیز، برای شما هیچ تازگی نداره برای اینکه از قلم حضرت اعلی جمال مبارک، حضرت عبدالبها و حضرت ولی امرالله ما انذار شده بودیم و انتظار این اتفاقات رو در ایران داشتیم. This, as I said, can be a turning point in your lives and in the life of the spread of our beloved religion. بنابراین این اتفاقات میتواند یک نقطه عطفی باشد در زندگی خود شما و در تاریخ امر. So, as I said before, seize your opportunity, as Baha'u'llah said, for it comes but once. پس همونطوری که جمال مبارک فرمودند، این فرصت را غنیمت بدانید برای اینکه فقط یک بار به دست شما میاد. You know, one of the saddest things in life is that we cannot live other people's lives. یکی از چیزهایی که همیشه دربارش ما محزون هستیم این است که ما نمیتوانیم عمر دیگران رو به جای اونها زندگی بکنیم. I think that the Persian friends, first of all, should get out of the big cities. I have said it to the other friends till I am tired of saying it. اول از همه احبای عزیز ایرانی اگر در شهرهای بزرگ تجمع نکنند خیلی بهتر است. این مطلبی است که من به تمام احبا یادآور میشم تا اینکه زبانم مو درآورد. I have told this story to the Baha'is so many times. که حضرت شاه افندی احباب می آمدن. البته شما می دونید که ملاقات مردان از ایران زائرین بالا دیدن و زیارت کردن. خانم ها هرچی به خانم ها فرمودن من شنیدم چون که حاضر بودم و سر میز فرنگی ملاقات کردن و هرچی به اونها فرمودن منم شنیدم و من خوب یادم هست که فرمودن بعضی بار احباب البته پرسیدن when is the catastrophe coming? It's catastrophe in Persian. سانحه مصیبت. Right, when is it coming? کی میاد؟ و فرمودن که یعنی نه فرمودن که نمیدونم لکن فرمودن که واضح نیست کی میاد لکن میاد چون که در کتاب امر هست و پیداست که خواهد شد. بعد میپرسیدن پس وظیفه احباب چیه؟ فرمودن هرچی دورتر از محل تمدن فرار کنن بهتر. The further away they are, you come and translate this properly into Persian, the further they are from the centers of civilization, the safer they will be. All these very exact points, precise points, you're doing beautifully, you know. I just repeat. All right, repeat it, only in more elevated Persian. هرچه دورتر از مراکز تمدن باشند محفوظتر است. You better be careful because if you applaud it means you agree. فرمان مواظب باشید اگر که خیلی کف بزنید یعنی که همه موافق هستید. He was very upset in the middle of the crusade, the last year of his life. The guardian, our beloved Shoghi Effendi, was very, very upset. سال آخر حیاتشون حضرت ولی امرالله ما وسط جهاد کبیر اکبر که بودیم بسیار مضطرب و ناراحت بودن. Because he said that the response of the Baha'is of the world to winning the goals of his 10-year plan was falling off.
چون که می‌فرمودند که قیام احبا برای تحقق اهداف نقشه 10 ساله رو به نزول می‌رفت، یعنی که آهسته می‌شد. And then I remember it's my own colleague, you know, Mrs. Florence Maybury, who's on the International Teaching Center with me, and she was the one who was there the night that he made some of these remarks. و من به خاطر دارم که همکار فعلی من خانم فلورنس میبری که عضو دارالتبلیغ بین‌المللی هستند اون شب جزو زائرین سر میز بودند و این بیانات به ایشون خطاب به ایشون. He said, if the American Baha'is do not want to go out, now there weren't any Persians spread all over the world in those days. He said, if the American Baha'is don't want to go out and serve the goals, Mahajirat in other words, to pioneer and to win the goals of the 10-year crusade and leave America in order to win these goals, then let them go in order to save their skins. فرمودند که اگر احبای امریکایی به خاطر رفتن و پر کردن این نقاط مهاجرتی هم قیام نمی کنن، حتی اگر به خاطر حفظ جان خودشون هم هست، بذارید اینها حرکت بکنن، قیام بکنن و برن. That is very, very strong language. از دهان مبارک این بسیار بیان شدیدی بود. Then sometimes the friends would say, well then where should we go, Shoghi Effendi? Where will we be safe, in other words? And he used to say, to the farthest points of the continents, the furthest away from our civilization, the points of our Western civilization. وقتی که سوال میشد کجا بریم، یکم مبارک میفرمودن هر چه دورتر از نقاط از مراکز تمدن دنیای غرب بهتر. You know, we have a saying in English, out of the frying pan into the fire. I don't know what it is in Persian. You must have it. Anyway, as chi? از چاله به چاه خودمون رو میندازیم. What's a chale? Chale is a small little pit and chah is I know what a chah is. I didn't know what a chale was. Anyway, it's the same thing in Persian as chale be chah. Now, the point is that you came out of the chale of Tehran. Why do you fall into the chale of Los Angeles? خب فهمیدید؟ نه راستی من نمیفهمم، من نمیشناسم احباب چی فکر میکنن. خیلی خوب، من یک خویش قوم دارم، یک چندین سال پیش بهش گفتم برو حرکت کن، برو به وست اندیز، به این جزیره اون طرف امریکا. گفتم برید اونجا، شما خودتون داره میکشید در این منزل. یک خدمتکار داری که برای هفته 2 ساعت میاد منزل به اسم مفصل پاک میکنه و همه این منزل بزرگ دوش شما هست. چرا حرکت نمی کنی؟ پاشو و برید اونجا که میتونید یک خدمتکار بگیرید که جان نده برای این پاک کردن و آشپزی و همین چیزها و اونجا مهاجرت بکنید، کمک تبلیغ بچه ها میتونن اونجا هم مدرسه برن این چیزها. و گفت من نمیخوام. گفتم خب بترس، نمیترسی که یک دفعه جنگ میاد و همه بمب اتمیک چیز خاک میشن؟ گفت که این مملکت من است و من میخوام در این مملکت بمانم. خب من چیکارش کنم؟ نمیتونم بیرونش کنم، خیلی دوستش دارم، پیش قوم خودم، نمیتونم بیرونش کنم از این چیز غاره، نمیتونم با زور بفرستمش، نمیخواد. لکن شما نمیفهمن. خب شما بس چی از اون طرف به این طرف آمدید که در هست، میفهمید؟ پس وقتی که ممکن است که ایرانی اینقدر فایده دارن، مثل که گفتم یک عائله ایرانی در یک محل نسبت کوچیک نصف طلاست، 2 عائله ایرانی نصف طلا میشه نصف نقره، 3 عائله ایرانی بعضی بار سبب دعوا هست. شما میدونید خیر که نیستی شما. ببخشید میدونید این ترجمه من است از انگلیسی به فارسی و همیشه فراموش میکنم که خیلی بده در فارسی. در انگلیسی میشه
میشه گفت you are not fools که خیلی بی‌ادب نیست، لکن خر که نیستی در ایران در فارسی خیلی بده، ببخشید، نادان نیستید، عقل دارید. مقصد من این است که اگر خودتون نمیتونید برید جای دیگه، پس برید باز از این شهرهای بزرگ که سالم تر باشید. میدونید حضرت شافعی فرمودن تمدن غربی ها مثل سرطان هست، a cancerous materialism، مادیت سرطانی، که بیشتر از این نمیشه گفت. پس چرا ما انقدر به این میچسبیم وقتی که سمه و وقتی که میریم یا کشته میشیم تو اتومبیل یا از سرطان یا از ناخوشی قلب یا از نمیدونم خدایا انقدر ناخوشی هست در این تمدنمون، محل تمدن زیاد که سالم نیست برای نفوس. You know, I have found something very interesting. I've thought about it a very great deal. The Persians, not only the Persians, but the Persians are back where my ancestors were, maybe, what shall I say, 150 years ago at least, or 200 years ago, and I'll explain to you what I mean. مطلبی است که دربارش فکر کردم، احساس میکنم که ایرانی ها و نه فقط ایرانی ها، عده‌ای از مردم روی زمین یک وضعی زندگی میکنن معادل 150-200 سال پیش اون نوعی که اجداد من زندگی میکردن. And that is family feeling, and above all the greater family, if you like, clan feeling. و اون مربوط هست به این احساس همبستگی خانوادگی، نه فقط خانواده کوچیک به عرف امروزی، بلکه یک خانواده بسیط‌تر. I think sometimes all of us, if we understand why we are doing something, it enables us to see more clearly and perhaps to make wiser decisions. از وقتا اگر که درباره اون اقداماتی که میکنیم یک کمی فکر بکنیم، تأمل بکنیم، میتونیم خیلی اقدامات بیشتری و بهتری انجام بدیم. All of us, the whole past of everybody was always the family and the greater family and the clan and the tribe and then slowly the nation. گذشته همه ما خلاصه میشد در کانون خانواده و یک کمی بزرگتر از خانواده، قبیله، عشیره، طایفه و بالاخره ملت. In many parts of the world, this family feeling, the greater family, this clan feeling is very strong. It's not confined to the Persians. The Chinese have it. Sometimes the Spanish people, depending where they are, have it. Many groups in the world have it. We North Americans have lost it. این احساس همبستگی خانوادگی یا حتی یک کمی بزرگتر از خانواده، احساس قبیله، یک احساسی است که ما ایرانی ها داریم، چینی ها دارن، در اسپانیا دارن، متاسفانه در امریکای شمالی این یک حسی است که یواش یواش از دست دادیم. Now it's a very nice thing. I think that this is a good thing, not a bad thing. But I think that the way it operates with the Persians who go to another country is often to the detriment of those Persians and certainly to the detriment of the Baha'i work. حال این احساس در نفس خودش بسیار احساس خوب و مثبتی است، ولی گاهی در بعضی شرایط نتایج منفی هم به وجود میاره و مخصوصا موقعی که بعضی از ما ایرانی ها به یک محیط دور از وطن خودمون میرویم، این احتیاج به نزدیک بودن به همبستگی قبیله خودمون گاهی وقتی تولید اشکال میکنه. And I think that, as I said, if we understand why we do things, then we can make wiser decisions. و همونطور که گفتم اگر که ما به کار خودمون بصیرت داشته باشیم و بفهمیم که چرا این کار رو اینطور کردیم، اون وقت میتونیم یک تصمیمات بهتری بگیریم. The Persians that I see many places, I remember in India once, we were in a very lovely Baha'i community, and the strength of this relatively new Baha'i community in a university city was the Persian pioneers. خاطر دارم در هندوستان یک جامعه بهایی بسیار تازه بنیاد و محکمی در یک شهر دانشگاهی
ملاقات کردم و پایه قوت و بنیه این جامعه مهاجرین ایرانی بودند. And one of these very, very devoted, outstanding Baha'is was a board member. And when we were there, he said, Ruhiyyih Khanum, can't you try and get some of these Persian families to move to this place and that place in the same state? I mean, what? Maybe similar in those other places. How far away? 50 miles. Less than 50 miles. A short distance, not the other end of the world or the other end of India. Just a short distance away so that they could open the faith in new centers and attract new people and be the foundation of new Baha'i communities. یکی از این احبا که خودش عضو هیئت معاونت بود از من خواهش کرد که تشویق بفرمایید این احبا رو که حتی مسافت‌های کم در این اطراف اگر که نقل و انتقال بکنن، حرکت بکنن، هر کدومشون پایه و بنیاد یک جامعه تازه‌ای میتونن باشن. من وقتی که فهمیدم که این عنایت عظیم که ابدا منتظر نبودم که حضرت افندی منم قبول کردن و گرفتن، من خیلی به هم خوردم. یک سال بود، یک حالی بودم مثل کسی چوب زد به سر من و خاموش شدم. یواش یواش دوباره به هوش آمدم از بس که تکان خوردم، تعجب کردم. بعد یک چیزی خیلی خوشحال شدم. والده من همیشه ایخان خیلی دوست داشتن و خواندن. I don't know whether you can translate that passage that many a sinner in his last moment has been accepted and ascended on high and many a saint has done a tailspin. I don't know, I can't remember the words. این عبارت رو بنده نمیتونم کنم، ولی در کتاب مستطاب ایران از تو حالا میفرمان که چه بسیار گناهکاران در نفس آخر عاقبت به خیر شدند و چه بسیار اشخاص خیر در نفس آخر باختند. باختن is the word. What's باختن؟ یعنی رفت پایین. هرچی هست. من خیلی خوشحال شدم. گفتم که به خودم البته گفتم که حالا همه باید جوش بزنن برای خیر خودشون، لکن من ابدا زیر بغل حضرت افندی میرم و اونجا محفوظ هستم و نباید دیگه جوش برای خیرم بزنم. دیگه تمام شد. اون یک چیزی تمام شد. بعد از نمیدونم چند هفته که با ولی امرالله بودم، یک روز فرمودن و قسمت شما در دست خودت هست. And your destiny lies in your own hands and you are responsible for it. سرنوشت شما دست خودتون هست و فقط خود شما مسئول اون هست. من انقدر به هم خودم گفتم تو خدا این دادم و خلاص شد، باز برگشت به دست من، باید جوش بزنم تا آخر نفس مثل باقی و تا حالا جوش میزنم. میفهمید؟ یعنی مقصد من این است ما نمیتونیم فرار کنیم، اصول هستیم برای خودمون، جایی نیست که خودمون قایم کنیم، نمیتونیم فرار کنیم، رو به نقطه باید جواب بدیم. این عزیز جناب سمندری چی مرد خوبی بود، چی سر مشق برای همه ما بودن، انقدر عزیز بود. بعد آخر که رسید به حیفا، شما میدونید اون 68 بود، جشن 100 سالی در برجی. بعد این آمد از ترکی، فوراً ناخوش شد، رفت اسپیتال و مرد. منم از یک سفر بزرگ برگشتم، خیلی خیلی ناخوش بودم، چند ماه گمان کردم خودم انجام میدم اون وقت. بعد میخواستم سمندری ببینم، رفتم اسپیتال 2 روز پیش از این که فوت شد. منم شناخت و به گریه افتاد. گفت خانم دیگه دعا کنیم تا آخر نفس. همچی مرد، همچی ایادی امرالله فقط 2 روز پیش از این که جان داشت جوش میزد که دعا کنیم تا آخر نفس. حالا ما این چیزها باید فکر بکنیم، چی بکنیم؟ بهایی هستیم، این همش هست در باید فکرش بکنیم. نمیتونیم دیگه نمیخوام این فکر بکنم چون که خیلی فکر روشن نیست و مسرور نیست و میخوام چیزی فکر کنم که خوشحالتر بشم از اون فکر میشم. پس ما اصول هستیم برای عمل خودمون و این ایام از ایام امتحانه.
آخر دنیا کی؟ امروزه. در قرآن نمیدونم امین اگه شما یادتون هست، البته در عربی یادم نیست، لکن حضرت رسول میفرمان don't come to me with excuses and say my priest said and my father said and this and that, because you will be held responsible for your own self. اصل آیه یادم نیست ولی مضمونش این هست که در قرآن حضرت رسول میفرمان که با عذر و بهانه این که پدرم اینطور گفت یا کاهن اینطور گفت یا ملا اینطور گفت پیش من نیایید. Abdul-Baha used to say, I desire for you distinction. Such beautiful, beautiful thing he wished for us Baha'is. حضرت عبدالبها میفرمان که من برای همه شما احبا آرزوی امتیاز دارم که ممتاز باشید. And this was his wish for us. Now it's up to us to win this distinction. It won't fall on our heads. We have to win it. It has to be something that we seize, this distinction in the service of the cause of God. این وظیفه ماست که این آرزوی مبارک رو به تحقق بپیوندونیم، که این امتیاز رو برای خودمون جلب کنیم. ایرانی در امریکا میخواد تو تلویزیون خود یک بهایی از ایران در این مملکت میخواست تو تلویزیون یک اینترویو بگیرید در بار ایران و احبای ایران و چی حال هستن. شما فکر کنید اگر اون وقت اون شد این نمیشد. میفهمید و خدا میدونید این دوست ما چی میگفت با اجازه یک محفل ملی، با اجازه بیت العرب، خیلی خطر بده، خیلی خطر بده. احبا باید بدانند. Look, I get excited when I can't talk Persian. Some and say they all have to be vigilant. This is their duty. همه باید بیدار و مراقب باشیم. این وظیفه ماست. بله. This is very, very important. خیلی خیلی مهمه. از این سبب یک امتیازی احبای ایرانی دارند. And because of this they have heavier responsibilities. و به این دلیل مسئولیتشون هم سنگین‌تر هست. You know, those 6 years at the hands of the cause of God took care of the cause until the House of Justice was elected and we could put everything in the hands where it belonged. اون 6 سالی که ایادی امر مسئول اداره امر بودن تا بیت العدل اعظم انتخاب شد و توانستند که این مسئولیت رو دست‌هایی که باید بسپرند. We had an agreement. We Western hands, we were about half and half, and I said I'm half and half. I'm half Persian now and half American, half Western. And then some of them were Persians and some of them were from the West. I said, the Persian contingent, so to speak, we said, you know what the Guardian wrote Persian. So you're the ones to tell us the policy of Shoghi Effendi as regards Iran. در اون ایام ما ایادی یک توافقی داشتیم که نصف و نصف اون موقع نصف ایرانی بودیم نصف غربی و من خودم رو نیم ایرانی و نیم غربی حساب میکنم و این توافق این بود که شما ایادی ایرانی که به آثار حضرت ولی امرالله و زبانهای فارسی و عربی آشنا هستید و به آنچه که هیکل مبارک درباره ایران بیان فرمودند واقف هستید، این مطالب رو برای ما توضیح بدید و تشریح کنید. But we know what he wrote the West and his policies with the West, and they were not the same. So you will have to take our word for it when we call your attention to the fact that you say that you did it this way in Persia and your National Assembly did it this way in Persia, but we're telling you that that's not the way they did it in the West. و در ضمن شما ایادی ایرانی هم از ما ایادی غربی قبول بکنید آنچه که در دستوراتی که ایشون برای محافل غرب میفرستادن و ما به اونها واقف هستیم اینها را از ما بشنوید و قبول بکنید، چون که در خیلی از موارد یک تفاوت‌هایی بین این اوامر و دستورات مبارک بود. ما قبول میکنیم که شما در ایران چه دستوراتی داشتید، شما هم از ما قبول بکنید که ایشون چه دستوراتی درباره غرب به ما دادن. So we worked that way, and of course we had a terrible lot of work, and it went along fairly steadily. But then we would get questions from Africa, and then of course there were other instructions from Shoghi Effendi applying to these developing country communities. ما به این ترتیب کار میکردیم و پیش میرفتیم
ولی گاه به گاهی هم مسائلی پیش می آمد، مثلا سوالهایی از احبا از افریقا می آمد و اون وقت ما باید مشورت بکنیم این تکلیف چیست. And we did it according to the instructions of the guardian, which were different. و می باید اوامر و دستورات که از ولی امرالله داده بودند استفاده بکنیم که گاهی با هم تفاوت داشت. So Janab Khaze, Jalal Khaze, one of these days he got very nervous and he said, I didn't know that there were 3 religions, I thought there was one. یه روز یادم میاد که جناب جلال خازه خیلی عصبانی شدن. من هیچ تصور نمی کردم که ما 3 دیانت داریم. من فکر می کردم که دیانت مبارک فقط یکی. از من میش گفتم جلال ببینید اینها بچه هستن. Well, anyway, those are the children. We, the Westerners, are the adolescents, but the Persians are the adults. That's the difference. You don't feed them the same food. They're in different stages of development. من به جناب خازه گفتم که ببینید ما همه در یک مرحله نیستیم. این احبای افریقا در مرحله طفولیت هستن. در ام. بله. احبای غرب در مرحله جوانی هستن و احبای ایران در حال رشد و بلوغ. مقتضی هر کدوم این مراحل زندگی یک جور مختلفی. اون غذایی که ما به طفل شیرخوار میدیم به شخص بالغ نمیدیم. So, Shoni Fendi himself, and thank heaven we have it over his own signature, made this clear in many communications to national assemblies. الحمدلله این اوامر صریحاً از طرف خود حضرت ولی عزیز امرالله روی امضای خودشون به محافل ملی مختلف در دست ما هست. And the House of Justice, as you know, because you have seen their message in Persian, which was dated February the 10th, 1980, to the Persian Baha'is who had left Iran, has reiterated very much the same theme. و حالا بیتولد اعظم هم در پیام خودشون به تاریخ 10 فوریه 1980 خطاب احبای ایرانی دور از وطن خود این همون بیانات و نصایح رو تکرار فرمودند. Because of this, you must follow, and I think, friends, this is very, very important. You must follow the laws of Baha'u'llah that were given to you in Persian. You must follow the Baha'i marriage laws, the law of the whole, the things that you were asked to do as Persian Baha'is in Iran, you must continue to do here. You mustn't ask the Western Baha'is to be like you. They're not ready for it. The House of Justice will tell us when they are ready. But you must not give up this precious privilege you have of being seniors. به این دلیل احبای عزیز شما اون قدمتی رو که در امر داشتید حالا هم از دست ندادید و همون اوامر مبارکی رو که در ایران اطاعت می‌کردید، تعالیم مربوط به ازدواج بهایی، مربوط به ادای حقوق الله، همه اینها رو حالا هم اون شامل شما هست و تکلیف به احبای غرب که هنوز مستعد همه این تعالیم نیستند هم نمی‌کنیم. نوبت اونها هم میرسه. Another thing I want to say, and this I don't know whether it was in that Persian letter of the House of Justice or not, but I want to say it to you, and that is this. Be careful of this civilization. It's deadly poison. Protect your children from it. Don't imitate it. It won't do you any good. It will destroy your children. You're in a dangerous atmosphere, in a dangerous environment. More dangerous from your children who have come out of Persia from a different background than from the people of this continent that have been growing up in this environment. It's like people that are exposed to a disease. If people have been exposed to a disease a long time, they have more immunity. People who have not been exposed have less. You be careful of your young people. Be careful of this deadly civilization. Don't let your young people become like the young people in this continent or you will lose them. خیلی مواظبت بکنید، مخصوصاً اطفال خودتون رو. در این تمدن مهلک یک کاری نکنید که کودکان شما تقلید این کودکان غربی رو بکنن. مواظب اینها باشید و از این سموم این چیزی که به اسم تمدن ما میشناسیم اینها رو حفظ بکنید. بی ادبن، بی حیاءن، والله در خطر عظیم هستن. بچه هر کسی باشه، امریکانی یا شما که آمدید اینجا، لکن مواظب بچه هایتون و جوان هایتون باشید و علل خصوص مواظب آزودگی باشید.
I don't know where it is in Persian. I know where it is in English. In the Gleanings, if you take the Gleanings of Baha'u'llah translated by Shoghi Effendi, and you look up liberty, which is an elevated word for freedom. The same thing. People think liberty and freedom are different. They're not different at all. Freedom and liberty are synonyms, but liberty is better English, more elevated. You read what Baha'u'llah says about liberty, it makes your hair stand on end. And this is the permissive society that you're living in. اون چی که جمال مبارک درباره حریت فرمودن این بیان در کتاب مصطلح و احساس هستند، الان حفظ ندارم، ولی حضرت ولی امرالله این رو در کتاب گلینینگ به انگلیسی هم ترجمه فرمودن. این بیانات رو راجع به حریت، اون کلمه خوش صدا و خوش زنگ اگر بخوانید موی بر بدن شما راست میشه. We are in danger in this civilization, and the young people are in the greatest danger because they are delicate. They haven't got formed characters yet. So you must be careful of your young people. Keep them in Baha'i activities. Take them to Baha'i summer schools. Send them on Baha'i teaching trips. اطفال و جوانان خودتون را هرچی بیشتر با فعالیت‌های امری محشور بکنید. And the House of Justice, as you know, because you have seen their message in Persian, which was dated February the 10th, 1980, to the Persian Baha'is who had left Iran, has reiterated very much the same theme. و حالا بیت‌العدل اعظم هم در پیام خودشون به تاریخ 10 فوریه 1980 خطاب به احبای ایرانی دور از وطن خود این همون بیانات و نصایح رو تکرار فرمودن. Because of this, you must follow, and I think, friends, this is very, very important. You must follow the laws of Baha'u'llah that were given to you in Persian.